زیرا این نقش نوشته‌ای مرموز به فارسی باستان به چشم می‌خورد که با سختی قابل خوندن بود. آنجا که سنگ‌ها آواز می‌خوانند، خورشید نهان پناه می‌گیرد. دکتر آریان می‌دونست که این اشاره مستقیم به آذرخشه. آذرخش شهر قدیمی بود، یک پناهگاه اساطیری که مورخان برجسته اونو صرفاً یک افسانه‌ای از دوره ساسانی می‌دونستن. شایعاتی بود که میگفتند این شهر مخفی جایی است که آخرین بازماندگان علم کیمیاگری و نجوم پیشرفته و فلسفه پس از یورش دشمنان کتاب‌ها و تومارها و کتیبه‌های خودشون رو برای محافظت از نابودی پنهان کردند.